اگه ندارین که نمیشه. مثلا یه گزینه اوپن سی ال فقط بود. میتونه از آپدیت کارت گرافیکتون هم باشه. خب اونم که معلومه دیگه، میایین توی گوگل یار و یاور همیشگی سرچ میکنید آموزش آپدیت کارت گرافیک، مدل کارت گرافیکتون هم میزنین، براتون ویدیوی مثلا انویدیا، برای من مثلا انویدیا است. خیلی آموزش‌های مختلفی تو قسمت ویدیو براتون میاره تو یوتیوب، آپارات و کارت گرافیکتون رو آپدیت کنید. پس از این هم میشه. این قسمت ها خیلی مهمه، چون من خیلی هم تئوری میگم و فلسفی، برای اینکه بعدن الان لازمتون شاید نشه، ولی بعدن که پروژه سنگین عمیقی کار کنین میایین میگین خدا چیکار کنم، مثلا تو خروجی به ارور خوردم، باید بیام اینا رو بررسی کنم، آپدیت کنم کارت گرافیکم، موتور رندرمو عوض کنم، مثلا تنها روی سی پی یو گذاشتین عوض میکنه نمیکشه، آقا پروژه سنگینه، میای میذاری رو کدا که کلا باید رو کدا باشه. توی خروجی سی پی یو گرافیک با هم دست به دست هم میدن و پروژه رو براتون خروجی میگیرن. و گفتم بهتون بهترین گزینم کداست و فهمیدیم که کارت گرافیک خیلی توی تدوین و پریمیر مهمه. پس اگر مثلا سیستمتون حالا قدیمیه، یا سیستم پیش پا افتاده دارین و قصد دارین که سیستم جدید، چه لپتاپ، چه حالا کامپیوتر، چه کیس، برای حرفه جدیدتون بخرین که حالا مثلا ادمینی، تدوینگری، هر چی، به کارت گرافیک قوی و سی پی یو قوی خیلی توجه کنید، بیشتر کارت گرافیک. خب میریم به قسمت بعدی، قسمت تایم کد. ببین سه تا حالت داریم: تایم کد، فیت به اضافه فریم 16 میلی و فیت به اضافه فریم 35 میلی و فریم آخر. این یعنی چی؟ من این ستای پایینی رو بهتون نمیگم، گیج نشین، فقط اولی بهتون میگم که باش کار داریم و باید رو اولی باشه و ازش رد میشیم. تایم کد یعنی چی؟ وقتی که روی قسمت تایم کد باشه، یعنی هم توی پروژه که میسازین، هم زمان پروژه رو بهتون نشون بده. یعنی زمان پروژه رو بر چه اساسی بهتون نشون بده؟ بر اساس اینکه ساعت رو نشون بده، دقیقه رو نشون بده، ثانیه رو نشون بده و فریم رو نشون بده. الان شاید بگین آقا ساعت رو میدونم چیه، ثانیه رو میدونم، دقیقه رو میدونم، فریم چیه اینجا؟ فریمو اگر بخوام من بحث تخصصی باز کنم گیج میشین و ذهنتون میره یه جای دیگه. میتونید سرچ بزنید توی گوگل فریمو بخونید، اما خلاصش اینه که وقتی شما 25 تا عکس میگیرین میشه یک فریم از ویدیو. جزئیات بیشترش حالا گوگل سرچ کنید میخونید، حتما بخونید که به درتون میخوره، نخونی هم نیاز نیست، اما بدونید که فریم چیه، فریم ریت که میگن چیه، یه فریم از ویدیو. بریم سراغ بخش مهم، استرچ دیسک. این اودیو که باید رو اودیو سامپل باشه، کارش نداشته باشین، این هم کارش نداشته باشین، و آخری هم برای رنگ ویدیوتونه که اصلا دیگه کارش نداشته باشه، رو همین حالت دیفالت خودش باشه، هیچ چیزی ما اینجا دستکاری نمی‌کنیم غیر از نوشتن اسم ویدیومون، اسم پروژمون، لوکیشن دادن به اینکه کجا ذخیره بشه و تنظیمات کارت گرافیک. پس شد این بخش جنرال که یک بار برای همیشه یاد میگیرین، دفعه بعد دیگه همیشه اینا رو تنظیمات دیفالت هست، فقط این دوتا تغییر میکنه. بریم توی قسمت استرچ دیسک یا همون استرچ دیسک، حالتهای مختلفی میگه، بگذاریم. این استرچ دیسک داستانش چیه؟ حالا من تلفظش هم خیلی سخته، تو زبانم نمیچرخه. برای فایل های اضافی کش پریمیره. یعنی چی؟ شاید بگین این اصطلاحی که میگی یعنی چی؟ ببین مثل تلگرام وقتی فایل رو دانلود میکنین توی حافظه گوشی شما یه کش میسازه و ذخیره میشه. تو گوشه دانلودها که برین، تو گوشه تلگرام که برین، میبینین که مثلا 1000 تا ویدیو براتون باز شده، تو تلگرام ای باز کردین دیدین و اونجا ذخیره شده. این قسمت رو کار نداریم، اینجا هم کار نداریم. توی قسمت پروژکت اوتو سیو اینجا روی سیم از پروژکت. یعنی چی؟ یعنی که این محلی که ذخیره کردین اونجا فایل های اوتو سیو براتون هر 15 دقیقه سیو میگیره. حالا بخوایم بگیم این به چه دردی میخوره، چیکار قراره برای ما بکنه؟ بچا وقتایی که برق میره، مثلا مامان داره جارو میکنه یا پریزا از برق میکشه و میبینین یا حضرت عباس وسط پروژه کارفرما بودین، ویدیو اینستایی دارین تدوین میزنین، باید بدین پست کنه، پروژه پرید، حالا باید بیاین از اول. خیر، شما این قابلیت اوتو سیو براتون فعال باشه که در بخش بعدی بهتون میگم چجوری فعال کنین. هر 15 دقیقه براتون یک کش میسازه تو این محلی که خروجی دادین و وقتی پروژه پرید میرین اون فایل اوتو سیو رو باز میکنین و همون جایی که داشتین تدوین میکردین وسط کار بودین، از همون جای بعد دوباره میتونین تدوین کنین. البته این اودیو پریویو برای صدا اینجاست، پروژکت اوتو سیو. انقدر گزینه‌اش بغل همه اینا که آدم قاطی میکنه، البته معلومه دیگه، پروژکت اوتو سیو به همون فایلیو نشون میده که همون جای ذخیره میشه که ما بهش دادیم، بقیه هم کاری باهاش نداریم.
قسمت آخر، البته بذار یه بار دیگه بگم، حس میکنم که تون گفتم. پس شد از این مرحله روی همون تنظیمات دیفالت لوکیشن دیفالتمون که اینجا گذاشتیم میذاریم باشه. قسمت پروژکت اوتو سیو کار داریم که بهتون گفتم وقتی که زمانی که سیستم کرش کنه، پریمیر بپره بیرون یا سیستم خاموشه، برق بره، مراجعه میکنیم به این اوتو سیو که هر 15 دقیقه دیفالت پریمیر اوتو سیو میگیره و پروژه رو از اونجایی که بود دوباره ادامه میدیم. نفس‌ها نیفته، انرژی بگیرین و بریم برای ادامه کار پرقدرت. همیشه سعی کنین انرژی داشته باشین موقع تدوین و که هم بهتون در این حالی که تدوین میکنین خوش بگذره، هم از کارتون لذت ببرید. من مثلا از آموزش دادم به شما الان دارم لذت کافی میبرم و رو هوام انگار. میریم قسمت اینجست ستینگ. این قسمت برای چیه یکم تخصصی که تو قسمت‌های بعدی بهتون میگم. اما اینطوری بهتون بگم وقتی شما یه پروژه 4K که خیلی ویدیو سنگینی میندازین توی پریمیر میخواین تدوین کنین، سیستمتون نمیکشه، میان کلک بهش میزنین. یه کلک رشتی بهش میزنیم به اصطلاح. چیکار میکنیم؟ میان میگین آقا من پروژه‌مو روی حالت HD نشون بده یا مثلا کیفیت 480، اما روی HD نشون بده که من تدوینمو بکنم سبک باشه، اما توی خروجی همون 4K خروجی بهم بده. یه حرکت خیلی خفنه برای اونایی که آقا سیستمشون ضعیفه و نمیکشه، میان به اصطلاح میگن پروکسی میکنیم. پروکسی کردن درنده بهتون میگم، پروکسی میکنیم و با حالت 480 تدوین میکنیم توی نرم افزار پریمیر، اما توی خروجی میاد به حالت 4K برامون نشون میده، 4K خروجی میگیریم. اینم از پروژه ساختن و پروژکت. خیلی راحت بود، دیدین که من سریع و خلاصه مفید بدون هیچ اضافه گویی براتون توضیح دادم. یه بار برمیگردیم سریع تا بهتون توضیح بدم دوباره. منوی جنرال برای چی بود؟ برای موتورهای رندر بود، حالت‌های مختلف رندر که میتونیم با استفاده از این حالت‌های مختلف توی پردازش CPU، توی پردازش کارت گرافیک برای اینکه یه خروجی خوب بهمون تو سریع‌ترین حالت ممکن بده کمک کنه، میام انتخاب میکنیم. که گفتم بهترینش و همیشه باید رو کدا باشه، اگر نبود روی سافتور آنلی، نبود رو اوپن سی ال. سافتور آنلی یعنی تنها پردازش با استفاده از CPU که هرچی قدرتمندتر باشه بهتر میگیره. اوپن سی ال هم که کارت گرافیکه، کدا هم کارت گرافیک هم CPU با هم دست به دست هم خروجی میگیرن. تایم کد برای بازه زمانی بود، اودیو سامپل هم برای پیش‌فرض صداست، اون دوتا هم که هیچی. اسکرچ دیسک هم که برای ذخیره و این داستانا بود، اینم برای پروکسی کردن بود. اسمو نوشتیم، لوکیشن دادیم و اوکی رو میزنیم. اوکی که بزنیم وارد محیط پریمیر میشیم و تازه بازی برای ما اینجا شروع میشه. امیدوارم از این جلسه لذت کافی رو برده باشین. همیشه سعی میکنم براتون پر انرژی باشم که بتونیم حرکت خفنی بزنیم، انرژیتون نخوابه و پرقدرت بریم جلو. مرسی از اینکه تا آخر این ویدیو من همراه بودین. جلسه بعد میخوایم به محیط پریمیر بپردازیم، به دم دستگاه پریمیر بپردازیم و ببینیم که چیکار باید بکنیم، چه حرکت خفنی به هم بزنیم. حتما این جلسه رو ببینین، هر چی نکته گفتم یادداشت کنین. الان شاید متوجه نشین تو اول راهین، ولی بعدن که پروژه مختلفی میسازین برمیگردین میگین اینجا به مشکل خوردم، برگردم اونجا ببینم. جلسه اول و دوم ببینید، پرقدرت تمرین کنید، پرقدرت بریم سراغ جلسه سوم. تا جلسه بعدی شما رو به خدای بزرگ میسپارم. مراقبت کنین، پر انرژی باشین. خدا نگهدار.